امشب در 24 افزایش توان هوایی آمریکا در منطقه همزمان با ادامه تنش با جمهوری اسلامی. با گسترش حملات آمریکا به راه‌های ارتباطی در بندرعباس، قش و استان فارس، رسانه‌ها میگن ایالات متحده ده‌ها هواپیمای سوخت‌رسان جدید در اسرائیل مستقر میکنه. فشار جناح تندرو در ایران بر پزشکیان و قالیباف برای عقب نشینی از گفتگو با واشنگتن. مخالفان میگن مذاکرات برخلاف نظر مجتبی خامنه‌ای. و همزمان با حمله به تأسیسات برق و آب در کویت، سپاه پاسداران آمریکا و منطقه رو به حملات خرد کننده تهدید کرد. یک امام جمعه گفته این کشورها باید شخم زده بشن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش آکسیوس به نقل از مقامات آمریکایی و اسرائیلی نوشته کاخ سفید به اسرائیل اطلاع داده ده‌ها هواپیمای سوخت‌رسان دیگه در این کشور مستقر میکنه. این در شرایطی که بنابر اعلام سنتکام در ساعات ابتدایی امروز در حملات آمریکا به مواضع نظامی در ایران چندین نقطه در جنوب از جمله اهواز، بوشهر، قش، بندرعباس و استان فارس و همینطور یک برج دیده‌بانی در چابهار منهدم شده که در نتیجه این حملات دست کم 8 نفر کشته و 20 نفر زخمی شدند. خبرنگارمون مرضیه حسینی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. مرضیه، شواهد نشون میده که به شکل بی سابقه تنش‌ها بالا رفته و حملات آمریکا بیشتر شده. همینطوره. ترامپ ضرب العجل 3 روزه رو تعیین کرده بود که فردا این ضرب العجل تمام میشه و به احتساب صحبت‌هایی که ترامپ کرده بود اگر همچنان بر موضع خودش باشه احتمالاً ما از پس فردا باید آماده حملاتی باشیم که قرار هست به گفته ترامپ تأسیسات انرژی در داخل ایران رو هدف قرار بده. میدونیم که شواهدش از همین امروز هم پیداست. اکسیوس گزارش داده که گویا آمریکا و اسرائیل بالاخره به تفاهم رسیدن که هواپیماهای سوخت‌رسان بیشتری از آمریکا در اسرائیل مستقر بشه. میدونیم همین لحظه حداقل 60 هواپیمای سوخت‌رسان آمریکا در اسرائیل مستقر هست، اما اختلاف نظرهایی وجود داشت در کابینه داخلی اسرائیل به دلیل توقف این هواپیماها در فرودگاه‌های داخلی اسرائیل تردد مسافران عادی رو در واقع با مشکل مواجه کرده بود. در نتیجه این مخالفت‌ها بود. گویا به نظر می‌رسه که در داخل اسرائیل به نتیجه رسیدن. حالا این چراغ سبز آمریکا داده شده. قرار هست که تعداد این هواپیماهای سوخت‌رسان به تعدادی برسه که در جریان اوج جنگ آمریکا و جمهوری اسلامی قرار داشت. این رسانه ادعا می‌کنه که احتمالاً 3 هدف ترامپ در حال حاضر داره تصمیم میگیره که حملات رو به اونها آغاز بکنه: تأسیسات انرژی، حملات دوباره به تأسیسات هسته‌ای قبلی جمهوری اسلامی فوردو و نتنز و حملات جدید به این تأسیساتی که میگن در زیر کوه‌ها در داخل ایران و در اطراف نتنز مدفون شده. گفته شده که این همون تصمیمی هست که در جلسه گذشته در اتاق بحران کاخ سفید اتخاذ شده. همه اینها در شرایطی رو میده که مشخصاً گزارش‌ها حاکی از اختلاف نظر بین ترامپ و نتانیاهو هم هست. می‌بینیم که نتانیاهو بنا به گزارش‌ها قرار بوده قبل از اینکه ترامپ بره ترکیه بیاد آمریکا با ترامپ ملاقات کنه. ترامپ داره این سفر رو هی به تعویق میندازه و الان هم که نتانیاهو داره به بهانه مراسم تشریف و تدفین سناتور لینزی گراهام وارد آمریکا میشه، کاخ سفید هنوز تایید نکرده که آیا ترامپ علاقه‌ای داره در مقابل دوربین‌ها با نتانیاهو بشینه یا نه و دلیلش هم در واقع ناامید شدن ترامپ از اسرائیل و به طور مشخص از نتانیاهو اعلام شده. اما در همه اینها اینجا در کنگره آمریکا هم روز گذشته در نهایت جمهوری‌خواهان موفق شدند تصویب اولیه بودجه جنگ ایران رو انجام بدن. میدونیم که این پروسه ماهاست اینجا در کنگره بر سر زبان بوده، بسیار پرتنش بوده. قرار بوده این کار رو سناتور لینزی گراهام انجام بده که اون فوت کرد و حالا اینها بعد از اینکه آقای جی دی ونس اومد اینجا کنگره موفق شدن یک بودجه موسوم به تطبیق بودجه سر هم بگذارن. 95 میلیارد دلار روز گذشته تصویب اولیه را انجام دادن. هفته آینده هفته آخری هست که کنگره آمریکا قبل از تعطیلات تابستانه کار میکنه. یعنی هر کاری که اینها کردن فقط یک هفته زمان فرصت دارن که بودجه این جنگ رو تصویب بکنن. بسیار مهم هست برای ترامپ. انتظار میره مشخصا احتمالاً اواخر هفته آینده اینها این بودجه رو بیارن در صحن علنی و 60 میلیارد دلار، حدود 60 میلیارد دلار رو در اختیار پنتاگون قرار بدن برای تداوم حملات در داخل ایران. در این بین من با یکی از سناتورهای جمهوری خواه هم مصاحبه کردم، سناتور اسکات از ایالت فلوریدا. از اون بشنویم.
خب اول از همه بگم که این کلافه کننده است. میدونم که رئیس جمهور دلش نمیخواد وارد جنگ بشه، هیچ کی نمیخواد این کار کنه، ولی رژیم ایران واقعا افتضاحه. ما نمیتونیم اجازه بدیم که اونا سلاح هسته‌ای داشته باشن، نمیتونیم بذاریم به کشتن آمریکایی ادامه بدن، نمیتونیم اجازه بدیم همچنان به حماس، حزب الله و حوثی‌ها پول بدن و نظم اقتصادی دنیا رو به هم بریزن. واقعا وضعیت بدیه، مخصوصا برای خود مردم ایران. به نظر میاد تنها راهی که میتونیم اونجا تغییری ببینیم تغییر خود رژیمه. و نکته آخری که میخوام بهش اشاره بکنم اینجا در واشنگتن، فرداد، من از دوستانم در وزارت خارجه آمریکا میشنوم که چقدر این تفاهم نامه آخر شرایط رو برای ویتکاف و کوشنر سخت کرده. این تفاهم نامه ثابت کرد که اونها به رغم انتقاداتی که وجود داشت بهشون توان امضای چنین تفاهم نامه و در واقع منعقد کردنش رو ندارن. این باعث شده که در طول 2 روز گذشته دوباره تمام جریان‌های رسانه‌ای در آمریکا و حتی دیپلماتیک برگردن به در واقع دیپلمات‌های با سابقه‌ای که با جمهوری اسلامی مذاکره کردن. من دیدم یک مقاله منتشر شده که در آن با کاترین اشتون مصاحبه شده، با رابرت ملی مصاحبه شده و با خانم موگرینی و اینها هر سه نفر ازشون پرسیده شده که با توجه به سابقه شما چگونه می‌بینید شرایط رو. اینها هر سه پیشنهاد دادن با آقای ترامپ، این که تجربه ثابت کرده دویدن دنبال جمهوری اسلامی برای امضای تفاهم نامه هیچ وقت جواب نداده و باید بگذاری زمان بدی که اونها خودش به سراغ شما بیان. و اینها تاکید کردن به ترامپ مهمترین مشکل در روند مذاکرات بین آمریکا و جمهوری این هست که ترامپ برنامه منسجمی برای آنچه که واقعا بر میز مذاکره خواهانش هست نداره و اینها پیشنهاد میکنن که به ترامپ خواسته های خودش رو محدود بکنه و در بازه زمانی فعلی جدا از تمامی برنامه‌های هسته‌ای فقط در خصوص بازگشایی تنگه هرمز متمرکز باشه که اون رو هم میگن اگر بتونه به دست بیاره با توجه به شرایط فعلی. ممنونم از تو. مرضیه حسینی، همکارم از کنگره آمریکا در پایتخت آمریکا. اما در ایران بر اساس دستورالعمل شورای عالی امنیت ملی جمهوری اسلامی که به دست ایران اینترنشنال رسیده، از رسانه‌ها خواسته شده از انتشار جزئیات آسیب به زیرساخت‌ها، میزان تخریب و اثرگذاری حملات خودداری کنند. در این دستورالعمل همینطور تاکید شده در صورت آسیب به زیرساخت‌ها و ایجاد وقفه در خدمات رسانی از تعابیری مثل در دست بررسی استفاده بشه. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن به ما پیوسته. آقای طالبلو، به گمانم این دستورالعملی که به رسانه ها دادن 2 نکته رو نشون میده. یکی این که انتظار دارن احتمالاً حملات آمریکا به زیرساخت‌ها بیشتر بشه و 2 به هر دلیلی فکر میکنن که انعکاس ندادن اون در رسانه ها براشون بهتره تا اینکه نشون بدن که آمریکا چقدر حملاتش عظیم بوده. دقیقاً. در ابتدا اول تشکر کنم، بگم ممنون از دعوتتون فرداد خان. ولی وقتی برمیگردیم به این جنگ روایت ها، جنگ رسانه ها، یادمون هیچ وقت نباید بره که مخاطب اصلی یه سری از این رسانه های جمهوری اسلامی وابسته به این جنا یا به اون جنا مردم خودشون هستن، یعنی ملت داخل ایران. و اینجا ما هیچ وقت یادمون نره که نبرد اصلی اون دولت جمهوری اسلامی هنوز علیه اون 94 میلیون ایرانیه و بنابراین چون به احتمال زیاد اونام این پیش بینی رو کردن، یعنی رسانه ها که وابسته به این جناح یا اون جناح سیاسی جمهوری اسلامی هستن، اینه که خب نذاریم این یک عکس‌العمل منفی ایجاد بشه، مخصوصا در این فصلی که پر بحران‌های دیگه‌ای مردم الان دارن با اون مواجه میکنن: بحران اقتصادی، بحران محیط زیستی، بحران کمبودی آب، بحران برق و غیره و ذالک، و مخصوصا در مناطقی که اتفاقا الان از تحت نیرو هوایی آمریکا تحت بمباران هستن. و یه زمانی شاید میشه گفت که یه سری از این رسانه ها میخواستن اون رو بزرگ نمایی کنن، بگن حملات به زیرساختار، حملات به اماکن سیویل در ایران، ولی اتفاقا برعکس. اتفاقا الان بیکفایتی نظام رو نشون میده. نظام نمیخواد کمک کنه به تارگتینگ یا هدفگیری یه سری از این کشورهای خارجی یا یه سری از این ساتلایت های کامرشیال که میتونه اتفاقا کمک کنه به نقطه زنتر عمل کردن بمب افکنهای آمریکا باشه و بنابراین یک نوع کنترل میدان اصلیه و اون میدان داخل و جنگ روایت هاست به نظر من. چه چیزی به نظرتون ممکنه معادله رو برای آقای ترامپ به یورش زمینی تغییر بده؟ چون الان در واشنگتن زمزمه هایی هستش که این حملات به جنوب شاید مقدمه یک ورود زمینی نظامی هم باشه. آیا فکر میکنید چنین
اشتهایی در دولت فعلی آقای ترامپ وجود داره، حتی اگر نخواد با توجه به شرایط روی زمین ممکنه مجبور به این بشه؟ و دو، اگر چنین بکنن چقدر معادلات تغییر خواهد کرد؟ حمله داریم تا حمله، یعنی اگه مثلا یک جزایر یه سری تفنگداران آمریکایی بگیرن و اون فقط واسه یه زمان کوتاه ابزار فشار باشه علیه دولت، قدرت شانه‌زنی دونالد ترامپ رو بالا ببره توی مذاکرات، اون یک امکانه. و اون مثلا بودن اگه قرار گمان زنی کنیم میتونم بگم که مثلا 20% به پایینه. ولی از اون رو اگه جمهوری اسلامی واقعا ادامه بده به این سیاست، یعنی این سیاست تشدید تنش‌ها، گسترش هدفها و مقابله به مصر و اتفاقا مقابله به بیش از مصر، به حمله زیرساخت‌های کویت، به حمله مثلا کشورهای جدید که در معادله نبودن مانند سوریه، همون خبرش بود یه روز و نیم پیش، اگر به این روش، به این راهبرد ادامه بده، اتفاقا اون چیزی که اتفاقا دونالد ترامپ رو وادار میکنه که بره به سمت یه سری عملیات، یه سری هدفها که هیچ وقت در ترم اول و ترم دوم هیچ وقت اصلا انتظارش رو نکرده بود، اینه که میل و منافع جمهوری اسلامی در تشدید تنش‌ها و نمو معاشات. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، مدیر ارشد برنامه ایران در بنیاد دفاع از دموکراسی ها از واشنگتن. امیرحسین ثابتی، نماینده تهران در مجلس، میگه مردم در انتظار تحقق وعده‌های پایان جنگ و لغو تحریم‌ها هستند و از غالیباف و پزشکان خواسته یا به وعده‌ها عمل کنند یا بپذیرند که تشخیصشون نادرست بوده و رویکردشون رو تغییر بدن. همزمان بعضی امامان جمعه میگن مذاکره با آمریکا برخلاف نظر مجتبی خامنه‌ای و بر انتقام و خونخواهی علی خامنه‌ای به جای مذاکره با دونالد ترامپ تاکید کردند. همکارم علی شیرازی از لندن به ما پیوسته. علی، به خصوص با این شروع موج جدید حملات آمریکا، به نظر این شکاف‌ها در داخل حکومت هم پررنگ‌تر داره میشه. خب من پری روز در واقع یک کمپین، یک کارزاری رو دیدم راه افتاده که مردم در اون از امثال امیرحسین ثابتی، حمید رسایی، محمود نبویان، اینا که خیلی اصرار به ادامه جنگ دارن، خواسته شده که دست زن و بچه‌شون رو بگیرن، دست خانواده‌شون رو بگیرن، برن در شهرهای جنوبی که زیر بمباران و موشکباران قرار داده زندگی بکنن. به نظر میرسه که برخی امامان جمعه هم باید به این لیست اضافه کنیم. تا پریروز بیش از 120,000 امضا این کارزار جمع کرده بود. خب الان ببین حملاتی که به خصوص در یکی دو روز اخیر آمریکا انجام داده، شروع کرده زیرساخت‌ها رو زدن. خب این زیرساخت‌ها در کنار محاصره دریایی که آمریکا از سه‌شنبه شب شروع کرد، الان راه‌های مواصلاتی زمینی، یعنی راه آهن‌ها رو زده، پل‌ها رو زده، مسیرهایی رو زده که خب از بنادر، از در واقع خلیج فارس، کالاهای اساسی که وارد می شده خب از اون طریق می اومده به شهرهای مختلف کشور توزیع می شده. الان با زدن این پل‌ها، علاوه بر این که دسترسی لوجستیک نیروهای نظامی رو از مرکز قطع کرده به سمت جنوب، خب از جنوب به شمال هم هیچی در واقع نمیتونه منتقل بشه، به مرکز هم نمیتونه منتقل بشه و این اگر ادامه پیدا کنه در ماه‌های آینده کشور رو با یک قحطی بزرگ مواجه میکنه. یعنی حتی اگر کالا در بنادر موجود باشه، امکان انتقال اون وجود نداره، چون پل‌ها هدف حمله قرار گرفتن، راه آهن هدف حمله قرار گرفته، فرودگاه‌ها هدف حمله قرار گرفته و به این ترتیب اگه دونالد ترامپ بخواد به حملاتش ادامه بده و بخواد به سراغ زیرساخته سایر شهرها بره، خب اون چیزی که در انتظار مردم ایرانه واقعا فاجعه باره. اما به نظر میرسه که امثال امیرحسین ثابتی یا بعضی از این امامان جمعه وضعشون خوبه، خیالشون راحته و با خیال راحت شعار میدن که بریم انتقام بگیریم. خب بیایید بریم در جنوب کشور، در جاسک، در چابهار، در بندرعباس اونجا زندگی بکنید و اونجا برید شعار ادامه جنگ و خونخواهی بدید. خب یه معادله احتمالاً در ذهن اونها هست دیگه. چه هست به نظرت که تصور میکنن اگر به جنگ ادامه بدن راه خروج دیگری به جز تفاهم با آمریکا وجود داره؟ خب به نظر میرسه خود افرادی که در جمهوری اسلامی هستن، کسانی که الان باقی مانده سپاه پاسداران هستن و دارن کشور رو کنترل میکنن، میدونن که جمهوری اسلامی به سبک و سیاق سابقش، یعنی سبک و سیاقی که در زمان علی خامنه‌ای اداره میشد، امکان ادارش به اون شکل وجود نداره
و اگر قرار باشه توافق تفاهمی با آمریکا در واقع به دست بیاد، مستلزم تغییر شکل جمهوری اسلامیه. یعنی حتی اگر اسم جمهوری اسلامی رو بخواد یدک بکشه، به طور ماهوی باید تغییر شکل بده. خب اگر تغییر شکل بده دیگه امامان جمعه حرفشون دیگه انقدر برو نداره، انقدر در رو نداره که هر هفته بیان یه چیزی بگن و فرماندهان سپاه بخوان اون رو انجام بدن. یا افرادی مثل امیرحسین ثابتی و محمود نبویان و نمیدونم حمید رسایی دیگه اصلا جایی در مجلس که هیچی در کل کشور ندارن، چون اینها در واقع باعث شدن که کشور رو به ویرانی بره و هنوزم بر این هست دارن تاکید میکنن، چون زدن فرودگاه‌ها، زدن پل‌ها، زدن راه آهن مردم ایران رو دچار مشکل و دردسر خواهد کرد. الان با این اقتصاد فروپاشیده می‌بینیم اکثر شهرهای کشور دچار بی‌برقی هستن. همین امروز وزارت نیرو از مردم خواسته که روزی 1 ساعت کولراشون رو خاموش کنن که بتونه به شهرهای جنوبی در واقع برق رسانی بکنه. خب حکومتی که طی 40 سال در شرایط نرمال، در شرایط صلح نتونسته حتی چند هزار مگاوات کسری برق رو تامین بکنه، چجوری بعد از اینکه زیرساختاش، نیروگاهاش هدف قرار بگیره میخواد این خسارات رو جبران کنه؟ چجوری میخواد پل‌ها رو دوباره بسازه، فرودگاه‌ها رو دوباره بسازه، نیروگاه‌ها رو دوباره بسازه؟ با کدوم پول، با کدوم متخصص، با کدوم امکانات، در شرایطی که تحت تحریم هست؟ بنابراین دودش مستقیم به چشم مردم میره. اما اون چه که برای باقی مانده سپاه پاسداران فعلا اهمیت نداره مردم هست و از نظر اونها ادامه جنگ به ادامه حیات جمهوری اسلامی به همین شکل فعلی کمک میکنه و اگر غیر از این باشه و بخوان به یک تفاهم، به یک صلحی برسن، این جمهوری اسلامی باید تغییر ماهیت بده. این در حالیه که ما امروز می‌بینیم کشورهای منطقه، امروز انور قرقاش مشاور رئیس دولت امارات تاکید کرده بود که وقت اون رسیده که کشورهای منطقه یک ائتلاف علیه جمهوری اسلامی تشکیل بدن. یعنی شرایط داره به سمتی میره که همه منطقه به همراه آمریکا و اسرائیل خواهان تغییر جمهوری اسلامی هستن و این اتفاق دیر یا زود به نظر من اتفاق خواهد افتاد. ممنونم از تو علی شیرازی، همکارم از لندن با ما. عبدالله محتدی دبیرکل حزب کموله کردستان ایران در واکنش به حمله جمهوری اسلامی به اردوگاه این حزب و کشته شدن 9 پیشمرگه گفته این حمله بی پاسخ نخواهد ماند و عاملان اون رو از انتقام مردم و عدالت نخواهند گریخت. محتدی ضمن تسلیت به نزدیکان جانباختگان خطاب به عاملان این حمله گفته روز پایان شما نزدیکه. همکارم شاهد علوی از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. شاهد، در این اواخر حمله این چنینی با این تلفات بی سابقه است و واکنش این چنینی از محتدی هم که گفته بی پاسخ نخواهد گذاشت کم سابقه است اگر بی سابقه نباشه. بله، این حمله از ابعاد زیادی قابل توجه هست. نکته این هست که جمهوری اسلامی از زمان در واقع شروع جنگ 40 روزه یا حتی روزهای قبل از شروع جنگ، زمانی که تنش بالا گرفته بود، به طور مرتب تقریبا روزانه اردوگاه‌ها و محل سکونت هم نیروهای نظامی، هم سیاسی و هم خانواده‌های احزاب کردستان ایران رو در اقلیم کردستان هدف گرفته. اگر اشتباه نکنم بیشتر از 190 حمله صورت گرفته که مثلا 40 حملش مشخصا متوجه حزب کموله کردستان ایران بوده. در این حملات از صدها پهپاد و موشک بالستیک و کروز در واقع استفاده شده. مواردیش در آسمان نیروهای امنیتی آمریکایی در واقع از بینش بردن، موارد زیاد هم اصابت کرده. تا این تاریخ در مجموع اون حملات فکر می‌کنم نزدیک به 13 نفر جان باخته بودن، از جمله افراد غیر نظامی. منتها مسئله این بود که این اولین باره که در این حملات از بمب‌های در واقع از موشک‌هایی که به اصطلاح سنگرشکن هستن، قابلیت نفوذ به عمق رو دارن استفاده شده. این به نظر میرسه جمهوری اسلامی به این نتیجه رسیده، چون این حملات مستمرش اون نتیجه رو که می‌خواسته، یعنی کشتن در واقع نیروهای سیاسی و نظامی و حتی خانواده احزاب کرد رو نداشته، از تسلیحات پیشرفت‌تر استفاده بکنه. این باعث شده که دست کم 9 نفر از پیشمرگه‌های حزب کموله کردستان ایران جونشون از دست بدن. از این لحاظ واکنش در واقع عبدالله محتدی هم قابل توجه هست. طبیعتاً نیرویی که برای خودش یک پروژه سیاسی تعریف کرده، نمایندگی میکنه بخش مؤثری از مردم کرد رو در
کردستان ایران و البته بخشی از نیروهای مترقی که امید بستن به این فعالیت سیاسی، طبیعتاً وقتی با چنین حمله مواجه میشه در شرایطی که آمریکا در حال بمباران جنوب ایران هست و جمهوری اسلامی که توان مقابله با اون رو نداره، به یک معنا به لحاظ نظامی ضعیفترین حلقه رو هدف میگیره که البته بالاترین تأثیر رو در کردستان ایران داره، به این معناست که باید واکنش نشون بدن. این اگر واکنشی به باور من در حدی که من میفهمم اگر واکنشی غیر از این بود باید تعجب بود، اما اینکه واقعا چقدر حزب کمونیست کردستان ایران و به طور کلی هم پیمانی احزاب کردستان ایران امکان برخورد جدی رو دارن برای اینکه این اقدام متوقف بشه جای سواله. در وسط این جنگ هم حرفای زیادی زده میشد در مورد اینکه شاید کردها نقش پررنگتری بازی بکنن. آقای ترامپ حرف از این میزد که به اونها سلاح داده که بخوان به جمهوری اسلامی ضربه بزنن. چقدر الان این حملات جمهوری اسلامی و تلفاتی که کردها دادن به نظرت میتونه دوباره اون معادله رو پررنگ بکنه، احتمالش رو بالا ببره؟ خب اون به نظر من تابعی هست از در واقع تغییر توازن سیاسی، تغییر توازن نیرو در منطقه. مسئله این هست فارغ از این که به هر حال شواهدی وجود داره که حرفای ترامپ در مورد تحویل اسلحه بی‌پایه بوده و بخشی از اون پروپاگاندای سیاسی هست که اون برای اون بخش مهمش مصرف داخلی در آمریکا داره. مسئله این هست که دست کم گزارش‌هایی که هارتز منتشر کرد، گزارش مفصلی که منتشر کرد، اینه که واقعا این برنامه در جریان بوده، احزاب هم خودشون رو آماده کرده بودن برای اینکه کمک بکنن به اون چه که خودشون آزادسازی کردستان و ایران مینامند. به هر حال مشخص شد که جنگ هوایی علیه جمهوری اسلامی علاوه بر هزینه‌های انسانی بسیاری که به بار میاره و نباید در واقع پذیرفت، قادر به از بین بردن جمهوری اسلامی نیست. اعتراض مردمی هم در دیماه دیدیم در ابعاد بسیار گسترده میلیونی هم با اراده سرکوب متاسفانه متوقف شد. به این ترتیب به نظر میرسه برای بخش مؤثری از مخالفین به این باور هستند که تنها امکان مقاومت نظامی هست که در کردستان سنت تاریخی داره و همیشه هم مقاومتی بوده که نه انتخاب که ناگزیر بوده، چون به هر حال کسانی هستن که میپذیرن، تسلیم میشن، ناچارن، امکانش ندارن. کسانی هستن تصمیم میگیرن قبل از اینکه تسلیم میشن تا جایی که میتونن مبارزه بکنن. تو این وضعیت به باور من این امکان دوباره جدی طرح میشه. هم در منطقه شما امروز بیانیه‌ای که شورای وزیران اقلیم کردستان داد اون هم به نحو بی سابقه بود. اونها چون در موقعیت ضعیفی هستن در این موارد خیلی نرم صحبت میکنن، چون خب جمهوری اسلامی حریف قدرتمند و البته فاقد پرنسیپ هست. در یک معنا به قول اینا کردیا خیلی وحشیه و اینا حریفش نمیشن. منتها شورای وزیران امروز اونا هم گفتن که اگر جامعه جهانی و عراق نخواد مرزی براش قائل بشه این ادامه خواهد یافت و عملاً اونا هم هشدار دادن که ادامه این حملات امنیت کل منطقه را از بین خواهد برد. یعنی اینطور نیست که کردها در تمام این مدت احزاب کردستان ایران مرتکب عملیات ترور نشدن، ملاحظات مردم رو در داخل ایران، مردم کرد رو در نظر داشتن، اما یک جای اونا این امکان رو دارن به لحاظ نظامی به خاطر سابقه چریکیشون که عملاً حملات جدی‌تری متوجه نیروهای نظامی بکنن. مسئله این هست که چقدر جامعه جهانی آماده است از این مقاومت حمایت بکنه، چقدر افکار عمومی در ایران آماده است از این واژه و در واقع کرد هراسی با عنوان تجزیه گذر بکنه، چقدر جامعه ایران، اپوزیسیون ایرانی آماده است حمله به پایگاه‌ها و دفاتر و مراکز و محل استقرار احزاب کردستان ایران رو حمله به خودش تلقی بکنه، حمله به بخشی از اپوزیسیون تلقی بکنه، حمله به بخشی از اراده مردم داخل ایران تلقی بکنه. طبعا همه اینها، ترکیبی از اینها مشخص خواهد کرد که آیا میتونیم انتظار داشته باشیم این بیانیه امروز عبدالله متحد حزب کمونیست کردستان ایران به عمل منتهی بشه یا نه. چون در نهایت اینها در همون گزارش هارتز هم بود، اینها نمیتونن جان اعضاشون و کادرهاشون رو و البته مردم رو داخل کردستان به خطر بندازن. اگر اون گزارش ها درست باشه اون امکان ورود به تعبیر من نیروهای آزادی بخش کرد به ایران منتفی شد، چون اراده سیاسی سطح بالایی برای حمایت هوایی نبود و این به این معنا میتونست باشه که 250,000 نیروی نظامی ایران در امتداد مرز عملا کشتار بکنن. تجربه دهه 60 هم مقابل شما هست. در دهه 60 زمانی که پیشمرگ‌ها داخل کردستان ایران فعال بودن، وقتی نیروهای سپاهی
قرگاه حمزه و اینها درگیر می‌شدن، اینها یک روستایی رو که میگفتن ممکنه یک پیش منظور داشته تو باران می‌کردن، روستاییان جان می‌باختن، زندگی‌ها از بین می‌رفت. کردها اینو از یاد نبردن و این چیزی که به نظر من دست کومله و دموکرات و پژاک و دیگر احزاب کردستان ایران رو بسته برای اینکه بتونن به طور مؤثری به این در واقع اقدامات نظامی جمهوری اسلامی ایران پاسخ بدن. ممنونم از تو شاهد علوی، همکارم از استودیو دیگر ما در واشنگتن. سپاه پاسداران میگه در صورت ادامه حملات به ایران، جمهوری اسلامی پاسخهای خرد کننده به آمریکا و کشورهای منطقه میده به طوری که در تاریخ ثبت بشه. این در حالیه که همزمان بحرین و امارات متحده عربی در بیانیه‌های جداگانه حملات دوباره جمهوری اسلامی به تأسیسات غیر نظامی و زیرساختی به کشورهای منطقه رو محکوم کردند و بحرین خواهان اقدام شورای امنیت سازمان ملل شده. جزئیات بیشتر از همکارم مریم رحمتی. کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس در ساعات گذشته خیلی هماهنگ و متحد علیه جدیدترین حملات جمهوری اسلامی به کشورهای منطقه واکنش نشون دادن و واضحه که این کشورها از این حملات بسیار خشمگین و نگران هستند. بعد از ششمین دور حملات آمریکا به جنوب ایران، جمهوری اسلامی هم به چند کشور منطقه با موشک و پهپاد حمله کرد. تازه ترین و جدی ترین مورد در کویت رخ داد، جایی که یک نیروگاه تولید برق و آب شیرین کن این کشور مورد حمله قرار گرفت و آتش سوزی و اختلال گسترده‌ای ایجاد شد. این حمله در کشوری که بخش عمده آب آشامیدنی خودش را از تأسیسات آب شیرین کن تامین میکنه، نگرانی‌ها درباره هدف قرار گرفتن زیرساخت‌های غیر نظامی و حیاتی رو به شدت افزایش داده. جمهوری اسلامی همچنین مدعی شده که به مواضع نظامی آمریکا در قطر، بحرین، کویت و یک مرکز راداری در عمان حمله کرده. امارات و بحرین با انتشار بیانیه‌های جداگانه این حملات رو به این کشورها محکوم کردن، حملاتی که جمهوری اسلامی انجام داده و این حملات رو نقض آشکار حاکمیت این کشورها و تهدیدی برای امنیت و ثبات منطقه خوندن. وزارت خارجه امارات اعلام کرد که هر اقدامی که بخوان این کشورها برای حفظ امنیت و ثبات خودشون در مقابل حملات جمهوری اسلامی انجام بدن حمایت میکنه. موضع بحرین حتی تندتر هم بود. وزارت خارجه این کشور حملات جمهوری اسلامی به تأسیسات غیر نظامی و زیرساخت‌ها رو تشدیدی خطرناک توصیف کرد و گفت که این حملات جان غیر نظامیان رو تهدید میکنه و همچنین این حملات رو نقض آشکار منشور سازمان ملل متحد خوند و همچنین حقوق بین الملل. همچنین بحرین در ادامه از شورای امنیت سازمان ملل خواست که برای وادار کردن جمهوری اسلامی به توقف این اقدامات خصمانه اقدامات قاطع و بازدارنده اتخاذ بکنه. مریم رحمتی، مقر سازمان ملل، نیویورک. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین الملل از آنتاریو به ما پیوسته. آقای خلدی، به نظر به شکل فزاینده کشورهای منطقه کلافه شدن از رویکرد جمهوری اسلامی، به خصوص امارات متحده عربی که دیگه الان انور قرقاش تقریبا عملاً داره از کشورهای شورای همکاری میخواد که دست به کار بشن، اقدامی مشترک انجام بدن. چقدر فکر میکنید که اون روایت اماراتی میتونه به مرور روایت اصلی خاورمیانه بشه، کشورهای حاشیه خلیج فارس بشه، برخلاف آن چیزی که مثلا قطری ها به دنبالش هستن؟ خدمتتون درود میفرستم جناب فرزاد گرامی و خدمت مردم دلاور ایران. خیلی خوشبختم که در چارچوب روایت این رو گذاشتید، برای اینکه واقعا کار اماراتی ها آسون نیست. ما یک بمباران خبری رو داشتیم در اون 3-4 هفته اول آتش بس که نهایتاً منجر به تفاهم نامه شد در مورد رقابت میان انور قرقاش و شیخ طاحنون برادر امیر ابوظبی و پرزیدنت
امارات متحده عربی و توان مالی که او داره و بقیه من بیش از اندازه اغراق شد درباره نزدیکی شیخ طحنون و روابطی که او شخصا و البته مجموعه هلدینگی که تحت نظارت او هست با کشورهایی مثل عمان یا قطر دارد. یک پرسشی که برای من وجود داره این هستش که گویی جمهوری اسلامی بزرگترین دشمن خودشه، چون در این حملاتی که صورت گرفته وقتی که به عمان و قطر هم داره حمله میشه، از نظر مسئله روایت سازی که حضرت عالی بهش اشاره میفرمایید، اتفاقا کار آدم‌هایی مثل انور قرقاش که میشه گفت شهبازهای دفاع تهاجمی هستند علیه جمهوری اسلامی، کار اونها آسونتر میشه. منتها من فکر میکنم با توجه به تاریخچه‌ای که باید در نظر داشت، مثلا در سالهای خیلی خوب من یادم میاد، سالهای 2004-2005 سعود ابن عبدالعزیز و دیگران یک عده‌ای بودن در عربستان سعودی یا خود سعود الفیصل، اینها حرفشون این بود که ما هیچ وقت نباید درگیری با جمهوری اسلامی رو اجازه بدیم تبدیل به یک درگیری بین عرب و عجم بشه. و من فکر میکنم یک قسمتی از نگرانی ها درباره ساختن روایت فقط این نیست که آیا غربی ها حمایت میکنن به عهدنامه های دفاعی که با امارات و دیگر کشورها دارن، به خصوص فرانسه و ایالات متحده و بریتانیا، بهش عمل میکنن یا نه. اگر واقعا به یک جمع‌بندی نرسه شورا، دیدیم که امارات متحده عربی از جایی مثل اوپک هم خارج شد، چه نیازی واقعا برای کشوری مثل امارات باقی خواهد ماند که در این شورا بمونه اگر در یک بحران بزرگ این چنینی اینا نتونن همصدا با هم باشن؟ و دقیقاً مسئله سیاستگذاری خارجی در این هست، برای اینکه قطر نشون داد در پی اون درگیری هایی که بین قطر و شورا اتفاق افتاد که در واقع عملاً معلق شد عضویتش در شورا و اجازه داده نشد که بازگرده، بعد از تا اینکه آمریکایی ها یه سری مداخلاتی کردن، خود پرزیدنت ترامپ یه سری میانجیگری هایی کرد، چه وقتی که در کاخ سفید بود چه خارج از کاخ سفید بود. به نظر من میرسه که حلقه مفقوده این قضیه عربستان سعودی هم هست تا حدود خیلی زیادی. اماراتی ها شکایتشون این هست که قطر میخواد تبدیل به یک قدرت، یه ابرقدرت مالی جهانی بشه، یه چیزی در سطح اون چیزی که سوئیس بود برای مثال در کل جنگ سرد و حتی قبل از اون. و اماراتی ها شکایتشون این هستش که اونها این توانایی رو دارن و الان ما ببینیم که اماراتی ها دارن زور بازوی خودشون رو توی حوزه های دیگه نشون میدن. دفعه پیش که خدمتتون بودم در موردش صحبت کردیم، اینکه لوله های نفتی بکشن که وصل بشه به دریای عرب و اقیانوس هند و خلیج فارس رو دور بزنه یا جاهای دیگه. بنابراین اگر این اتفاق بیفته اون وقت اماراتی ها دقیقاً میرن به اون سمتی که بسیاری در وال استریت جورنال، نیویورک تایمز، اینور اونور هی میگفتن پس ببینید قرارداد ابراهیم شکست خورده، توافق ابراهیم شکست خورده. و من به یک شکلی که به نظر میرسید که با منطق جاری در واقع مخالف بود، خدمتون همون موقع عرض کردم که این داره میره به این سمت که توافق ابراهیم رو تبدیل به یک ناتوی خاورمیانه‌ای بکنه که درش اسرائیل نقش بسیار مهمی بازی میکنه. بنابراین اگه ما بریم به اون سمت، امارات ممکنه که از شورای همکاری بکشه بیرون، به خصوص که شورای همکاری تنها موردی که از نظر نظامی متحد بود و اون هم به ضرب آمریکایی ها بود جنگ عراق و کویت بود در سالهای 1990-91 و از اون موقع به بعد دیگه هیچ وقت شورای همکاری از نظر نظامی و امنیتی اون اتحاد رو دوباره پیدا نکرد. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین الملل از آنتاریو.
برای اولین بار از زمان بازگشت طالبان به قدرت در افغانستان، یک ولسوالی در ولایت بدخشان برای چند ساعت از کنترل این گروه خارج شده. سپاهیان میهن که یک گروه مسلح تازه تأسیس در افغانستان، با یک حمله غافلگیرانه نیروهای طالبان در این منطقه رو خلع سلاح کرده بودند. بعد از این حمله رئیس ستاد ارتش از کابل به بدخشان رفته تا عملیات علیه این گروه رو فرماندهی کنه. این جبهه آزادی ولسوالی افتلم سکوت کرد. اومدن کماندونی را خیلی سلاح کردن و همه ایشون کماندونی را اعلام کردن و رفتن. معلوم نیست که جا رفتن. این هم از وضعیت کماندونی ولسوالی افتر پایین. همکارم راضیه دانش از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. راضیه، پیش از هر چیزی درباره این گروه سپاهیان میهن چه اطلاعاتی داریم درباره اعضاش، رهبریش، هدفشون؟ چه هستن این گروه؟ فرداد، اول از همه اجازه بده بگم که چه گذشته در بدخشان در این چند ساعت گذشته. الان به وقت محلی ساعت حوالی نیمه شب جمعه شبه. نیمه شب گذشته به گفته مقامات محلی، به گفته منابع محلی و آن چیزی که ما در سوشال مدیا میدونیم، حوالی ساعت 2 نیمه شب بوده. یک گروهی، بعضی اعضایی که مسلح بودن، به بعضی از مراکز اداری و دولتی طالبان حمله کردن. یکی از اونها فرماندهی انتظامی مرکز استخبارات و همچنین فرمانداری این ولسوالی هست، ولسوالی یفتل پایین در ولایت بدخشان، یا همون شهرستان یفتل پایین در استان بدخشان که در شمال شرق افغانستان قرار داره. اینا وارد میشن به این فرمانداری، بعضی سلاح‌های طالبان رو میگیرن، اونا رو خلع سلاح میکنن. حالا روایت ها متفاوته، بعضی ها گفتن که اینا بعضی از اعضای طالبان رو هم به اسارت گرفتن. بر صورت اینا پرچم خودشون رو بالای این مراکز اداری و نظامی طالبان میبرند بالا، خیلی استراتژیک گونه است، و پرچم طالبان رو میبرن پایین و بعد از در دست داشتن این ولسوالی، کنترل این مراکز اداری، بعد از چند ساعت از این مراکز میان بیرون. صبح روز بعدی طالبان رئیس ستاد ارتش رو، فصیح‌الدین فطرت رو که خودش هم اهل ولایت بدخشان رو، اعزام میکنه به این ولسوالی و میگه که شما باید هر چه زودتر این وضعیت رو تحت کنترل بگیرید. گروهی که این سقوط ولسوالی یفتل پایین رو بر عهده گرفته به نام سپاهیان میهن یاد شده. این اولین باره که ما داریم میشنویم چنین گروهی ظهور کرده در افغانستان و ما قبلا گروه‌های نظامی دیگری داشتیم در افغانستان که همین الان دارن به عنوان جبهه مخالف علیه طالبان دارن فعالیت میکنن، جبهه نظامی مقاومت ملی و همچنین آزادی افغانستان. اینا دو تا جبهه‌های نظامی هستن که خیلی فعال هستن در بعضی ولایت‌های افغانستان. اما این سپاهیان میهن اولین باره که با این حمله و با این در دست نگه داشتن ولسوالی یفتل پایین در یکی از استراتژیک ترین ولایت‌های افغانستان یعنی بدخشان، خودشون رو اومدن معرفی کردن و گفتن که هدف ما اینه که با طالبان بجنگیم، اما ما مستقل هستیم، اما در هماهنگی هستیم با بقیه گروه‌های نظامی که دارن بر علیه طالبان دارن میجنگند. این هر آن چیزی است که ما میدانیم در مورد سپاهیان میهن و بعضی افراد گفتن که افرادی که به این گروه نزدیک هستن گفتن که فرماندهان پیشین یا کسانی که به عنوان نیروی نظامی در دولت پیشین افغانستان فعالیت کردن یکی از اعضای این گروه هستند و همچنین شهروندان خود بدخشان یا جوانان خود بدخشان و فعالین سیاسی. حالا این که در ساعات بعدی و در روزهای بعدی منتظر باید باشیم که ببینیم این سپاهیان میهن آیا بیانیه رسمی صادر خواهند کرد یا چیز بیشتری از اونها خواهیم شنید یا نه. این حمله اخیر به ولسوالی یفتل پایین چه پیامی درباره وضعیت امنیتی بدخشان و کنترل طالبان بر این ولایت داره؟ فرداد، همونطور که گفتم بدخشان یکی از سیاسی ترین ولایت ها در افغانستانه که در دهه‌های گذشته بر جریانات سیاسی در دولت‌های پیشین خیلی تاثیر گذاشته. همین الان هم چند تا از فرماندهان کلیدی طالبان از این ولایت هستن. فصیح‌الدین فطرتی که نامش رو بردن به عنوان رئیس ستاد ارتش طالبان، خودش از این ولسوالیه. بعضی دیگر از فرماندهان هم هستن، جمعه خان فاتح، امام الدین منصور، اینها به عنوان فرماندهان نظامی طالبان کار می‌کردن. بدخشان در سالهای اولیه که طالبان در افغانستان به قدرت رسیدن یک ولایت آرامی بود. فرماندهان طالبان دوست داشتن که برای اجرای مأموریتشون به این ولسوالی برن. خب
منابع معدنی و معادن طلایی هم که داشت هم یکی از اون جاذبه های دیگری بود که این ولایت برای فرماندهان داشت. اما می‌بینیم که در سالهای اخیر، شاید در این 1-2 سال اخیر، این ولایت یک کمی دچار تنش شده. طالبان هر روز یا هر چند وقت یک بار دارن نیرو اعزام می‌کنند. از آخرین اعزام نیرو هم همین 1-2 روز پیش بود که نه تنها کاروان نظامی اونها بلکه با ماشین‌های شخصی طالبان میگن بعد شاید حدود 20-25 ماشین شخصی رو نیرو اعزام کردن. نارضایتی ها در ولایت بدخشان یکی به خاطر این اعزام غیر عادی افراد غیر بومی به این ولایت و خود بدخشانی ها هم همینطور که در سالهای اخیر منتقد طالبان بودن هم از این وضعیت آشفته هستن. سختگیری هایی که طالبان دارن میگیرن به خاطر اون بحث منابع طبیعی و معادن طلایی که بدخشان داره و همچنین مخالفت کلی که با امارت اسلامی در افغانستان وجود داره باعث شده که بدخشان هم در این چند ماه اخیر همیشه سرخط اخبار باشه و طالبان همیشه یک گوشه چشم خاصی داشته باشن به این ولایت و همیشه گوش به زنگ باشن. مثل اینکه این آخرین مورد همین امروز روز جمعه رئیس ستاد کشور از کابل رفته به بدخشان صحبت کرده و گفته خب حالا افرادی که اینجا اتفاق افتاده یک سری اغتشاشگر بودن، افراد غیر مسئول بودن، ما بعضی از اونها رو دستگیر کردیم و آن چیزی که داریم می‌بینیم با الهام از جمهوری اسلامی ویدیوهای اعتراف اجباری رو از این افراد منتشر کردن در فضای مجازی و گفتن اوضاع کاملا تحت کنترله. اما همینطور که گفتم گمان زنی ها خیلی زیاد وجود داره در مورد سپاهیان میهن و در مورد ناآرامی ها و زد و خوردهایی که ممکنه در روزهای آینده بین این گروه و همچنین طالبان در این ولایت صورت بگیره. فرداد برمیگردم به تو. ممنونم از تو. راضیه دانش همکارم از استودیو دیگر ما در واشنگتن. با ادامه حملات متقابل آمریکا و ایران، روزنامه مایریو میگه ارتش اسرائیل و به ویژه نیروهای هوایی اون در بالاترین سطح آمادگی دفاعی و هجومی قرار گرفتند. در این گزارش آمده تهران به دلیل نگرانی از واکنش اورشلیم از انجام حمله مستقیم به خاک اسرائیل خودداری کرده و حتی مانع تهاجم نیروهای نیابتی شده. جزئیات بیشتر از همکارم اشکان صفایی. در حالی که برخی از رسانه‌های منطقه در خاورمیانه از احتمال گسترش جنگ در منطقه، آنچه که فعلا بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده است و دامن برخی از کشورهای خاورمیانه را هم گرفته، خبر میدند، رسانه‌های اسرائیلی دارن به این میپردازند که چرا تا الان جمهوری اسلامی در این 2 هفته گذشته هنوز به اسرائیل حمله ای نکرده. روزنامه معاریف میگه که آنچه باعث شده جمهوری اسلامی تا الان به اسرائیل حمله نکنه نگرانی و ترس مقامات در تهران از این هست که هر گونه اقدامی علیه اسرائیل با واکنش بسیار شدید اورشلیم روبرو بشه. معاریف میگه آنچه در واقع ماه گذشته اتفاق افتاد و بعد از حمله موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل این کشور یک واکنش شدید با 10 جنگنده نشون داد، باعث شده که الان جمهوری اسلامی هر اقدامی که بخواد بکنه چندین بار اون رو بسنجه. یک رسانه دیگر اسرائیلی یعنی والا نیوز هم میگه علاوه بر این موضوع جمهوری اسلامی این نگرانی رو هم داره که اگر به اسرائیل حمله بکنه اسرائیل بار دیگر رهبران حکومت رو در ایران هدف قرار بده و اونها رو بخواد حذف کنه و ایالات متحده هم این بار جلوی اسرائیل رو نگیره. این در حالی هست که یک رسانه لبنانی یعنی روزنامه نداء الوطن گزارش داده که جمهوری اسلامی در جریان مراسم تشییع جنازه علی خامنه‌ای به گروه‌های نیابتیش و به ویژه حزب الله گفته که زمان صبر کردن داره به پایان میرسه و این گروه ها باید خودشون رو برای یک جنگ گسترده چند جبهه‌ای آماده کنند. رسانه ارم نیوز هم گزارش داده که احتمال داره که ایالات متحده در آینده بسیار نزدیک از اسرائیل بخواد که به جنگ بپیونده و حملات گسترده‌ای رو 2 کشور با همدیگه بار دیگر علیه جمهوری اسلامی انجام بدن. اشکان صفایی گزارش میداد. قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا به اوکراین بریم. تصاویر زنده داریم از کیف. همطور که میبینید تعدادی از مردم در بیرون مرکز شهر تجمع کردند در اعتراض به حملات اخیر
روسیه. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو با همین تصاویر به پایان میبریم و کمی دیرتر هم برنامه رو میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.